این قسمت هم تا اینجا بیشتر تا اینجای پای من هنو خالیه. یه ذره بیشتر پر میکنیم اینجا رو. اینم پس با یه ذره قطورترش بکنم دیگه، چون ناکن وقتی میخوام من این قسمت رو چیز کنم باید یه ذره قطورترش هم تو دلش هم پس رو اینو حذفش میکنیم. این قسمت اینجا رو یه ذره بیشتر میبریمش، این به هم اتصال داشته باشن. اینجا پاتون عمود کنین زیر بند یک کم پرتر بشه، یکم پرتر بشه. یه بند این قسمت اصلا خالی، یعنی پس ناجم یه ذره این قسمت هم باید زخیم تر بشه، با ایجورش کفش بره. آره این قسمت هم یه ذره بیشتر بیایم بالا. اوکی.
یه بار دیگه هم اگه سختت نیست میشه پروتزتون در بیاری؟ به کمکت کنن؟ آره شما یه کمکی در بهش آوردنش بکنید. اینجا گیز اذیت نکنه. نکنه. آها. خب حله بپوشیدش دست شما درد نکنه. زنده باشی. ما باشه پاد الان دیگه. باشه. خب عالی. چون که ما خودمون قبلا پروتز رو براشون درست کرده بودیم. این یکی انگشت رو چون اذیت میکرد، این یکی پا اینجا که حساس هست، چون ما نمیتونیم توی پروتز بذاریم چون حساسه، هر کارش بکنیم خوش بازم شده. اذیت میکنه، خشکم هست، حالت خشکی داره، ولی مجبوریم آزاد بذاریمش، کلا تحت فشار نباشه. اینو چند سال استفاده کردین؟ 5 سال 5 سال استفاده 1400 کردن که دیگه خراب شد دیگه، یه دونه جدید براشون درست کردیم. آره یه سری شایدهای بعدی تو رو کسایی که بالاخره ندیدن میشه یه همچین کاری برای پاشون انجام داد. خیلی